ای مردم همه عزت مانا اینقدر تیما کردستین من در زادگاهش چورکوران استوده سخن کردستم در قشلوقش هیچ که عزت همون نمیشناسد همه بردارش میکنین وقتی وای یگان کسی را نمیشناسد اینجا چی هم عزت همون گفته تیما کرده خطونه سرسون سرگردان کردستی همه عزت همون خودش یک شیطان بیان شیطان خودش یک تبد نکی این یک خلاب یک جلو بگون خب من نمیدونم چی یک گودکیش ما میشناسمش را وقتی مکتب میونه را تمام کرد در چورکرون در زادگاهش مکتب میونه تمام کرده با شهر دوشنبه رفته دنبی ایرانی را گرفت سال 92-93 در خدمت سفارتخانه ایرانی در دوشنبه بود و یا سومش میدادن رفته بازار پرودوکت میخرید گازت ژورنالو آورده میداد و یا حقیمش میدادن برای خدمتش روش همچون گدو میگذرون در سفارتخانه ایران در دوشنبه همچون رنگ گدو بود همه عزت همه خیلی شیطان بود همه خیلی مکاری بود که بیغرض ایرانی ها کدام تشکیلات های خارجی در دوشنبه بودن پیش همونو رفته ایوه سوم پول طلب میکرد سوم میگرفته روش هم میگذرون یا میخیل آدمی است که در حیاتش که در یکون کارخانه کار کردگی نیست یکون باغ راه ساختگی نیست ما سال 97 یک گروه دانشجو در ترکیه در یک مجلس اشتراک کردیم همه عزت تمام خسته در مجلس از ترکیه پول طلب کرد که من خوندنی میرم یاردم کنیم مسکو خوندنی میرم من خودم حیران شدم دیگه گفتم کیه این خیلی پول طلب شرمنده کرد اما که قصه مسکو رو بشنید ای خارجیون در مسکو پول طلب میکرد برای یاردم مهاجران تاجیک اما پول گرفته در کیسهش میدوخته ماشینکی میکرد میگشت من خیلی شاهدم که ای کمپانی استراتژی کمپانی ایتالیانس که میکوری $50,000 طلب کرد که برای مهاجران یاردم کنم اما پول گرفته در کیسه زد کجا کرد نامعلوم همه عزت همه خیلی شیطانی بود که همین مهاجرای تاجیک که مثلا نمیفهمد قانون و قاعده روسیه را و یا ادوکاتی کرده پولش فریب کرده میگرفت برای همیشه من را دیپارتاسیون کردن سال 2016 در خرشوفسکی رایون شهر مسکو دیپارتاسیون کردن ما ادوکات گفته عزت همونا دیده همچون ادوکات انتخاب کرده از من 20,000 سوم روسی طلب کرد که 20,000 بده ما همچون ادوکات تو میشم در رایون خروشوفسکی مرا حمایت میکنه سود خروشوفسکی نه اوردرم داد نه چکم داد هیچی نداد آخرش یگان رشن سود داد مرا حمایت کردن نتونست به ازمینین موندو من سال 2016 روسیه فدراسیون را ترک کرده با وطن خودم تاجیکستان آمدم یعنی که مرا فریب کرد پول کجا شد نمیدونم این برادر همون خماشنی که بود که ایموده پول طلب میکرد یکی از شهرمندا علی فیض‌الله که وقتی سال 18 گذشت دنیا گفت بیا پول بتین من جمع کنم من میره روی کنم اون که من گفتم که در کار نیست